خوش اومدید به نوالیسم مدرن که درش شمنیسم کاستاندا رو به زبان امروزی تجزیه و تحلیل می‌کنی. خب دوستان، امیدوارم که ایام به کامتون باشه. در خدمتتون هستیم با ادامه خوانش کتاب کرانه فعال بیکرانگی اثر کارلوس کاستاندا. خب یادتون باشه رسیده بودیم به جایی که دون خوان داشت خصوصیات موجودات سایه رو به کارلوس کاستاندا توضیح میداد. کارلوس ادامه میده: ذهن تحلیلگر من همچون یویویی به جلو عقب میرفت. مرا ول میکرد و باز میگشت و دوباره ول میکرد و باز میگشت. آنچه دون خوان ادعا میکرد نامعقول و باور نکردنی بود و همزمان ساده و معقولانه ترین چیز. هر نوع تضاد انسانی را که به فکرم رسید شرح میداد، ولی چگونه کسی میتوانست تمام اینها را جدی بگیرد؟ دون خوان مرا در خط سیر بهمنی هل میداد که برای همیشه مرا به اعماق میبرد. موج مرعوب کننده دیگری را حس کردم. این موج از من ناشی نمیشد، با وجود این به من متصل بود. ببین بچه‌ها، این دقیقاً همینی که من براتون شرح دادم. یه چیز غیر شخصیه، ولی با این وجود وصل میشه به شخص خود شما، از طریق شما عمل میکنه. دون ملچور میگه بعضی از جنایتکارانی که زندانی میشن میگن آقا این من نبودم که اون جرم رو مرتکب شدی. منظورش همینه. در لحظه وقوع جرم دون ملچور میگه احتمالاً تحت تسخیر یکی از همین موجودات بودم. دون خوان کاری با من کرد که همزمان به طرزی اسرارآمیز مثبت و به نحوی وحشتناک منفی بود. آن را همچون تلاشی برای بریدن لایه‌ای نازک احساس کردم که به من چسبیده بود. چشمانش را بی آنکه مژه بزند به چشمانم دوخته بود. آنگاه آنها را برگرفت و بی آنکه دیگر منو بنگرد شروع به صحبت کرد. گفت وقتی که تردید تا حد خطرناکی تو را به سطوح می آورد، کاری عملی در این مورد بکن. چراغ را خاموش کن، در تاریکی رخنه کن و ببین که چه می توانی ببینی. منظورش همون رصد کردن پروازگرها. ببین چی داره میگه، شک و تردید. شما هم شده دیگه توی اوقات روزمره در مورد یه تصمیمی به شدت درگیر گفتگوهای درونی شک و تردید و اینا میشی. اون موقع بدونید بدون شک اطرافتون شلوغه. حالا یه چیزی بهتون بگم، گاهی اوقات صبح از خواب بیدار میشدم، حملاتشون رو میدیدم. وای اصلا خیلی دیگه وحشتناک. صبح رو با حملات گفتگوی درونی اینها آغاز میکردم و صبح میدیدم چشمو که باز میکردم میدیدم یه عده‌ای رفتن کنار. یه خیلی این وحشتناکه دیگه. بنابراین شک و تردید و اینجور موارد بدونید که نشان دهنده حضور بیگانه است. برخواست که چراغ را خاموش کند. نگذاشتم و گفتم نه دون خوان، چراغ را خاموش نکن، من خوبم. ناگهان از تاریکی ترسیدم، ترسی که برایم عادی نبود. فقط فکر به آن مرا میترساند. یقینا در درونم چیزی میدانستم، ولی جرأت فکر کردم به آن و یا رویارویی با آن را به هیچ وجه نداشتم. دون خوان به پشتی صندلی تکیه داد و گفت تو سایه‌های ناپایدار را جلوی درختان دیدی. خوب است. میخواهم که آنها را در داخل این اتاق هم ببینی. تو هیچ چیزی را نمیبینی، فقط تصاویر گذرا را مشاهده میکنی. به قدر کافی برای این کار انرژی داری. می‌ترسیدم که دون خوان برخیزد و چراغ را خاموش کند، کاری که کرد. 2 ثانیه بعد از ته دل فریاد کشیدم. نه فقط نیم نگاهی به این تصاویر گذرا انداخته بودم، شنیدم که در گوشم وزوز می‌کردند. اشاره به ویسپررها بچه‌ها. توی فرکانس های نزدیک آلفا باز بهتون بگم صدای وزوز میشه غیش غیش، چیزی بین غ و ژ. این حالت آگاهی خودتون بعداً تجربه خواهید کرد. اونقدر زیادن که اصلا مشمئز کنندن. دون خوان وقتی چراغ‌ها را روشن میکرد از فرط خنده دلا شده بود. او گفت عجب آدم دمدمی مزاجی. از یک سو ناباور کاملی هستی و از دیگر سو عملگرایی کامل. باید مبارزه درونیت را سر و سامان دهی، در غیر این صورت مثل قورباغه بزرگی باد میکنی و میترکی. دون خوان ولم نکرد و بیشتر و بیشتر به گوشم فرو خواند که ساحران مکزیک کهن متجاوز را دیدند. آنها آن را پروازگر نامیدند زیرا در هوا میپرید. شکل زیبایی نیست، سایه‌ای بزرگ و به نحوی نفوذناپذیر تیره است. سایه‌ای سیاه که در هوا میپرد. دقت داشته باشید بچه‌ها. پلک میزنه این، در نگاه‌های اول پلک میزنه این سایه. یه جور چشمک زنه، دقت میکنه تو هوای دقیقا. جهت خاصی هم نداره.
سپس صاف بر زمین فرود می آید. ساحران مکزیک کهن این فکر از سرشان بیرون نمی رفت که آنها از چه موقعی به زمین آمده اند. آنها دلیل می آوردند که آدم باید در زمانی خاص موجودی کامل با بینش‌های خیره کننده و شاهکارهای آگاهی بوده باشد که امروزه افسانه‌های اسطوره‌ای است. آنگاه به نظر می رسد که همه چیز محو شده و حالا ما بشر آرام شده و افتاده ای را داریم. وای چقدر این قشنگ داره میگه اینو. شما همین تمدن فرقه مار پردار رو میرید میخونید اصلا موهاتون سیخ میشه. اینها واقعی اند. قضیه مار کوتسالکواتل رو تو رویا میبینی با یک پدیده واقعی طرفی امروزه به افسانه تبدیل شده برای انسان مدرن. کی این کارو کرده؟ The topic of topics. اصل مطلب اون بیگانه. چقدر زیبا میگه این دونخوان. میبرم اصلا چی بگم. ادامه بدید. میخواستم عصبانی شوم و او را پارانویایی بنامم، ولی آن صداقتی که همواره در ناخودآگاه هم حاضر بود این بار نبود. چیزی در من فراسوی حدی بود که سوال مورد علاقه هم را بپرسم. اگر آنچه میگوید حقیقت داشته باشد چه میشود؟ هیچی. من جوابش رو میدم. بشر مفلوک میشه اگر حقیقت داشته باشه، که هست دیگه. بشر مفلوکه. فلک زدگی بشر رو دارید میبینید دیگه. هنوز با خودش نتونسته به توافق برسه. سیاره زمین، موجودات چگالی سوم همه تو جنگ و خونریزی هن. همه این میگه من بیشتر میخوام، اون بیشتر، همه فقط میخوان چوب لاچرخ هم دیگه بکنن. این استراتژی بیگانه است دیگه. سوال روشن جوابش. ولی خب هنوز تو گارد بوده ظاهرا کارلوس مونتای. در آن لحظه‌ای که او آن شب با من صحبت می‌کرد، در ته قلبم حس کردم که آنچه می‌گوید حقیقت دارد و همزمان نیز با نیروی برابر احساس کردم آنچه می‌گوید یاوه است. گلویم گرفته بود و به سختی نفس می‌کشیدم. با ضعف پرسیدم: دون خوان چه می‌خواهی بگویی؟ می‌خواهم بگویم که آنچه در برابر خود داریم متجاوزی ساده نیست. خیلی باهوش و سازمان یافته است. یعنی یک سیستمی داره این آگاهیشون رو هدایت میکنه. همچه از پشت کوه نیومدن. از سیستمی روشدار استفاده میکند تا ما را به درد نخور سازد. بشر که مقدر شده است موجودی جادویی باشد دیگر جادویی نیست. او تکه‌ای گوشت است. برای آدم‌ها دیگر رویایی به جز رویای حیوانی نمانده است که پرورش می‌یابد تا تکه گوشتی شود. بی‌مزه، عادی و مزخرف. چنان که میبینید اکثریت غریب به اتفاق مردم رویا رو توهم میدونن. یعنی زمانی که 50% آگاهی رو انسانها توی دقت دوم سر میکردن و عده‌ای کلاً 100% نقل مکان کرده بودن به دقت دوم و عده‌ای هم باز تو عصر هایپرواریایی ها کلاً تو دقت دوم زیست میکردن و اصلا دقت دیگری رو تجربه نکرده بودند، امروزه تحت عنوان توهم برچسب زده میشه. این نهایت فلک زدگی دیگه. خودمون رو محدود کردیم به دقت اول. خب تو چه انتظاری داری؟ آیا انتظار داری چیزی غیر از یک تکه گوشت مزخرف باشه؟ یه واضحه دیگه. کلمات دونخوان در من واکنش جسمانی عجیبی ایجاد کرد که با حالت تهوع مقایسه شدنی بود. این احساس تهوع رو من هم داشتم بچه‌ها. منتها در مواجهه با پروازگر، نه در دفاع از چیزی. چون دفاع کردن از چیزی هم باز همون خواست ایگوی ماست که توسط پروازگر داره تحریک میشه و فرمانی صادر میشه. گویی دوباره داشت حالم به شدت بد میشد، اما حال تهوع از اعماق وجودم، از مغز استخوانم میآمد. بی اختیار متشنج شدم. دونخوان به شدت شانه‌هایم را تکان داد. حس کردم که گردنم بر اثر نیروی چنگ او به طرف جلو و عقب تکان میخورد. بنده خدا بیحال شده بود اصلا. این تدبیر او فوراً مرا رام کرد. تسلط بیشتری بر خودم یافتم. دونخوان گفت: این متجاوز که البته موجودی غیر ارگانیک است، مثل دیگر موجودات غیر ارگانیک به طور کامل برای ما مرئی نیست. همینجا داخل پرانتز داره میگه طیف‌های دیگر غیر ارگانیک ها هم ممکنه در همین دقت اول تجسد پیدا کنن، حالا یا به طور تصادفی یا عامدانه، و شما ببینید. حالا من نمیدونم شما تا چه حد در معرضشون قرار گرفت، ولی به خصوص در کوهستان ها، کوه ها، نمیدونم شب ها توی جنگل ها اینا، یا حوالی رودخونه ها ممکنه یه چنین پندارهایی داشته باشی که لزوما پروازگر نیست. اینا اصلا از جنس دیگر قدرت‌های غیر شخصی هست. فکر میکنم وقتی بچه ایم آن را میبینی و به این نتیجه میرسیم که آنقدر وحشتناک است که دیگر نمیخواهیم به آن فکر کنیم. وای این چقدر قشنگ گفته این رو. نمیدونم چقدر شما حس میکنیم. تو مرور دوبارم اینو اصلا دقیقا دیدم.
که ما بچه ها خودمون قصد میکنیم که دیگه نبینیم، چون اونقدر وحشتناک و بیریخته که امواج عجیب غریبی به ما صادر میکنه و ما خودمون از مرتبه به بعد دیگه نمیخوایم ببینیم. این باعث میشه دقت اول ما، تونال ما هی فیکس میشه، هی تقریب میخوره، تونال بزرگتر میشه. از هم کودکی ها، از قصد خودمون میاد و البته آموزگاران ما بی تاثیر نیستن. مونخوان ادامه میده البته کودکان میتوانند مصرانه بر این ریخت تمرکز کنند، میتونن پروازگر رو ببینند، ولی اطرافیان اجازه چنین کاری را نمیدن. تنها راهی که برای بشر مانده انضباط هست. نهایتاً بازگشتیم به همون کلمه‌ای که روش متمرکز شدیم چند جلسه. دقت میکنید در یک کلمه خلاصه میشه. خیلی خوب بچه‌ها، بس تا همینجا کافیه. خواب نمونین. تو ویدیوهای بعدی ادامه مکالمه رو پی میگیریم. راستی برای اون دسته از علاقه‌مندانی که دوست دارن دوره‌های آموزشی نوالیسم مدرن رو تهیه کنن، تو تلگرام در خدمتتون هستیم. شکو